سلام به همه دوستان عزیزم. شربت‌های سرفه و داروهایی که برای کودکان استفاده میشه حتما باید این رو چک بکنید که چه رده سنی دارن. بعضی ها برای نوزادان هست، بعضی ها برای 2 تا 6 سال و بعضی ها برای 4 و 6 سال. اینها قابل سویچ به هم نیستن و ممکنه عوارضی رو برای اون بچه داشته باشن. با من همراه باشید.